پول این همه پول رو میخوای چیکار کنی؟ خب پول زیادی نیست، مثلا عرض ادب و احترام. انقدر سوال پرسیده بودید که چرا انقدر دراز میکشی؟ خب برادر، من در طول روز کلا دارم کار میکنم و تایمی که آزاد هستم میام یک لایف رو میذارم و اون تایمی که آزادم میام لایف میذارم استراحت میکنم. در طول روز حداقل 40 نفر 50 نفر میان برای من هزینه تفسیر عکس رو واریز میکنن. خب این هزینه تفسیر عکس چیه؟ طرف 10 تا عکس برای من میفرسته و من میام این 10 تا عکس رو براش تفسیر میکنم. اگر داشته باشه اسپانسرش میشم، اگر هم نداشته باشه بهش میگیم که روش کار نکنه. خب 10 تا عکس روزی 50 نفر میشه چیزی حول و حوش 500 تا عکس. و بجز اون مثلا رفیقه هایی داریم، دوستایی داریم که حداقل اینا در طول روز 20 نفرشون نفری 10 تا عکس برای من میفرسته، میشه 200 تا. یعنی روزی 700 تا عکس رو من دارم نگاه میکنم و وقتی که دارم این همه عکس نگاه میکنم، خب دیگه وقتی که تایم استراحتم میگم آقا دلم برای این مردمم تنگ میشه، میام بیام 4 کلام باهاشون صحبت بکنم و یه راهنمایی هایی بهشون بدم. پول این همه پول رو میخوای چیکار کنی؟ خب پول زیادی نیست، مثلا 50 نفر در طول روز که برای من پول میریزن، نفری 5 میلیون تومان میشه 250 میلیون تومان که پول زیادی نیست. این روزی 250 میلیون تومان پول بالایی نیست و پول زیادی برای حجم کاری من نیست پول زیادی نیست. خدا رو شکر راضیم. درآمد روزانت روزی که بخوام خوب کار کنم تا 500 تومان تا 700 تومان میتونم کار کنم. روزی هم که خوب کار نکنم شاید 70 تومان 60 تومان. این چی؟ روز هم بوده 2 میلیارد کار کردم. این دیگه بستگی به روز رو داره. روزی که سر حال باشم پول خوبی در میارم، روزی که سر حال نباشم پول کمتری میارم. تاج سرید. خب حالا اگر کسی سوالی رو داره سوالش رو بپرسه بهش پاسخ بدم. کمک میکنی به مردم. در حد توان خودم کسی رو بی جواب نذاشتم و کسی رو هم بی جواب نمیذارم و نخواهم گذاشت. ماه قبلی ضرر خیلی شدیدی کردم، یه مقدار بهم واقعا فشار اومد. 70 میلیارد ما ضرر کردیم، یه معامله انجام دادیم که این معامله بسیار بدی بود. من خودم حدود حول و حوش 70 میلیارد ضرر کردم. یه جنسی رو خریدیم. بچه ها من ازتون خواهش میکنم که این تیکه رو همیشه تو ذهنتون داشته باشید. به هیچ کسی حتی به چشماتون در مبحث دفینه حتی به چشماتون هم باور نکنید. من 70 تومن ضرر کردم بابت اطمینان. یه سری الماس ها اینها رو دارم بهتون میگم، شاید مدت های بعدی به گوش شما برسه. یه سری الماس ها دارن از عراق وارد ایران میشن. بچه ها یه سری الماس ها از عراق وارد ایران میشن. اینها قیمتشون قیمت بسیار بسیار پایینیه. یعنی مثلا چیزی هستن که اگر قیمت یک الماس رو شما بخواید در نظر بگیرید مثلا 20 میلیارد، اینو بهت میدن 7 میلیارد و فقط اینترپول دنبال اینها هستش و یه مقدار مشکلات داره. شما این رو میبری به تهران. در تهران کسی هست که اینها رو درست میکنه که رفیق صمیمی منه و اینها رو یه جوری میکنه و یه شناسنامه دیگه براشون میگیره که از اون حالت اولیه بیرون میاد. مثلا اون الماسی که
ما میگیم 20 میلیارد ارزششه که شما میخری 7 میلیارد، این بعداً برای تو حدود 13 الی 14 تومن قیمت میکنه، چون ازش چجوری بهتون بگم، ازش تراش میدن و اون شکل و حالت و شمایلش رو از دست میده و یک الماس دیگه میشه. یا مثلا طلاهایی رو که این داعش ها از داخل موزه های عراق دزدیدن، الان دارن رو میکنن و الان داره میاد تو کشور ما. حواستون به اینا باشه، حواستون به اینا باشه که اینا منبعشون کیه. ممکنه منبع اینها خود اداره اطلاعات باشه. چرا؟ مثلا قبل از اینکه شما بخوای وارد این معامله بشی، یه نفر دیگه اینو آورده، اونو گرفتن، اجناس دست خودشونه، به عنوان فروشنده میان و تو رو میگیرن و پاچه تو میگیرن و دومتو قیچی میکنن. به یه سری چیزا حواستون باشه. اگر دیدید یک معامله یه جوریه که سود این سود سرسام آوریه و این سود هم سود منطقی نیست، دیگه وارد اون کار نشید. به نظر من وارد اون کار نشید، خطرناک. دیروز تو اردبیل، پریروز تو اردبیل یه اکیپی داشتن حفاری میکردن. یادتونه من 3 ماه پیش رفتم اردبیل؟ کی یادشه من 3 ماه پیش رفتم اردبیل؟ یادتونه؟ رفتم اردبیل. بعد از اینکه رفتم اردبیل رفتم زیر یک پل و گفتم که زیر این پل چه اتفاقاتی افتاده و چه چیزهایی شده. یادتونه؟ پریروز تو اردبیل یه اکیپی رو گرفتن که اینها با لودر، 3 تا لودر همراهشون بود و یه بیل هم همراهشون بود. به ما گفتن که اینها امروز آزاد شدن، خودشون و بیلشون و همه چیزشون. در اردبیل داره یه سری اتفاقات میفته که جالبه، خیلی جالبه. کوهسار بادفر اومده گفته آقا در مورد زیرخاکی دارم صحبت میکنم، من رو از کشور ممنوع الخروج کردن. یعنی منو ممنوع الخروج کردن. من در مورد زیرخاکی صحبت میکنم، الان بهتون نشون میدم که من ممنوع الخروجم. ولی یارو رو با 3 تا بیل گرفتن، وزیر میراث خودشو کر کرده و بیل و میل و فلان و بهمان اینها رو آزاد کردن. ولی من در مورد دفینه صحبت میکنم، من ممنوع الخروجم. چجوریه که قانون برای من و برای این آدم ها یکی نیست؟ چجوریه؟ من چرا باید ممنوع الخروج بشم بابت اینکه راهنمایی دارم به مردم میدم؟ مردم گرفتارن. نگفتیم که برن دزدی کنن، گفتیم که مردم میرن از زیر زمین، از زیر خاک برای خودشون یه سری چیزا رو در بیارن. چجوریه من ممنوع الخروج میشم؟ چجوریه اینها با بیلاشون میرن با نهایت احترام، چایی هم بهشون دادن، شیرینی هم والا به قرآن. آقا من بدون پرده همیشه تنها کسی بودم که همیشه شفاف صحبت کردم و همیشه هم چوبشو خوردم. الان هم دارم میگم به کی وصلن که بیلا رو بهشون دادن، چایی هم بهشون دادن، شیرینی هم بهشون دادن. آقا 2 تا از اینا رو به ما معرفی کنید. به خدا 10 تا کار درست دم دست داریم، فقط امنیت میخوان. من شرط میبندم هر کدوم از این 10 تا کاری که الان دست منه، 10 تا کار دست منه در نقاط حساس هستن، هر کدوم از اینها رو تضمین میکنم هر کدوم 300 میلیارد بهمون بار بده.
هر کدوم 300 میلیارد. آقا بیایید با هم بخوریم. آقا قول میدم، قول شرف میدم، اگر برای من امنیت بگیرید برای اون 10 تا کار 3000 میلیارد میشه. از این 3000 میلیارد کوهسار بادفر 100 میلیارد میبره. قول شرف میگم، همین الان جلوی 2000 نفر 100 میلیاردشو میبرم. 2000 میلیارد 2900 هزار میلیاردشو میارم میبرم سیستان و بلوچستان. اونجا هزینه میکنم برای مناطق محروم، فقر زدایی میکنم. بسم الله، مردشم هستم. میگذرم از 3000 میلیارد 2900 میلیاردشو میبریم تو بلوچستان هزینه میکنیم. 100 میلیاردی رو هم که خودم میبرم، 10 میلیاردش برای خودمه، 90 میلیاردش رو تو جوانرود و پاوه و شرف ندارم اگر نکنم، جوانرود، پاوه، روانسر و سلاس باباجانی هزینه میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. 10 میلیاردش رو برمیدارم. بسم الله، بسم الله. میبریم تو سیستان و میایم تو شهر خودم هزینه میکنم. یه کارخونه با اون 90 میلیارد، یه کارخونه تو شهر خودم میزنم که مردم مجبور نشن به خاطر کار برن اروپا. میدونید آمار مهاجرت از پاوه و جوانرود چقدر شده؟ چرا به فکر نیستید؟ چرا به فکر نیستید؟ چرا به فکر نیستید؟ ماه قبل چیزی که من پرسیدم تو پاوه 250 تا از جوانهایی که میتونن آینده ایران رو بسازن، اینا رفتن انگلیس. چرا؟ به دلیل نبودن کار. خب من واقعیت ها رو میگم، برام مهم نیست که چه اتفاقی میفته. چرا باید جوانای ما، چرا باید نیروهای فعال ما همه الان برن خارج از کشور؟ ناراحت میشم، به والله برای پاوه ناراحتم. میری تو شهر پاوه دور میزنی 10 تا جوون رو نمیبینی، همه رفتن خارج از کشور. آقا ما باید یک سری برنامه ها، وزیر کشور، خاک تو اون سرت وزیر کشور، برای کشورداری که تو میکنی خدا لعنتت کنه. تمام جوانای ما رفتن. بیایید یه فکری بکنید. قشر فعال ما داره میره. امیدوارم که حرفهای من به گوش افرادی که میهن پرستن برسه، نه افرادی که اصلا نمیدونن این کشور چیه، نه افرادی که فقط و فقط دارن دزدی میکنن. 150 بار اومدید تمام حسابهای من رو چک کردید، من رو بازداشت کردید، من رو زندان انداختید، موخطی از من تخلف رو پیدا نکردید. ولی خودتون چی؟ بچه هاتون کجان؟ تو بهترین جاهایی که در دنیا هست. زورتون به ما میرسه. از خدای بزرگ میخوام اونهاییتون، از خدای بزرگ میخوام اون مسئولی که داره به این کشور خیانت میکنه، در هیچ شرایطی خیر و برکت نبینی و خدای بزرگ تو رو رسوای عالم کنه. چون این کشور این نیست که تو داری این بلا رو به سرش میاری. این کشور زمانی اسم ایران میومد 4 ستون دنیا میلرزید. الان یک سری دزد از مسئولیت‌های خودشون سوء استفاده میکنن، باعث شدن این کشور فقیر بشه، باعث شدن این کشور تمام مغزهای فعالش فرار کنن برن به کشورهای همجوار. چرا؟ به دلیل برنامه‌های نادرست شما. از خدای بزرگ میخوام اون مسئولی که داره خیانت میکنه به این کشور ذلیل و رسوای عالم بشی.
حرفی ندارم، ناراحتم برای جوانهایی که میخوان برن. ما تو پاوه اخیراً 3 جوونمون رفت تو دریا غرق شدن. اینها هزاران امید و آرزو داشتن، خانواده های اینها برای اینها خوابهایی رو دیده بودن. ما میتونیم کاری بکنیم که از اکثر نقاط دنیا جوانهای تمامی کشورهای دنیا بیان داخل کشور ما کار کنن، ولی چرا نباید این کار رو انجام بدیم؟ مسئول خائن، مسئول خائن، مسئول خائن. تو فکر میکنی که نمیمیری؟ دزد کثیف، فکر میکنی بمیری چی با خودت داخل قبرت میبری؟ بدبخت. به اون لحظه فکر کردی که تو رو میذارن داخل قبر؟ بدبخت بیچاره. اون سنگر رو میذارن رود، راه فرار داری، مال و اموالی رو که جمع کردی به دردت میخوره. بی مصرف، خائن. حرفهای دلم بود که گفتم. امیدوارم مسئولینی بیان سر کار که این مسئولین حداقل درد مردم رو بفهمن. ببین مثلا شما الان برو از وزیر کشور بپرس، بگو مرغ کیلویی چنده، میگه من از کجا بدونم؟ همه چیز تأمینه. به فکر جیب مردم نیستی. از امام علی یاد بگیر. شما میگی من شیعه هستم، شیعه امام علی. آیا امام علی چیزی رو که مردم میخوردن رو میخورد یا خبر نداشت از سفره مردم؟ اسم امام علی رو هم بد کردید، متاسفم براتون. تویی که خبر از سفره مردم رو نداری نمیتونی مسئول باشی. تویی که از قشر مردم نیستی، تویی که در برج‌های آنچنانی بزرگ شدی، نمیدونی یک نفری که الان در زندانه برای 5 میلیون 3 سال در زندانه، تویی که داری 10,000 میلیارد میدزدی، خدای تو و خدای این نباید یکی باشه. خدای تو و خدای این یکی نیست. خدای من نمیدونم چه صبری رو داری، چه چیزهایی رو داری نگاه میکنی و صبوری. گهگاهی آدم تعجب میکنه از صبر خدای بزرگ. چهره دین رو خراب نکنید، چهره اسلام رو خراب نکنید. برو هر گندکاری که میخوای انجام بدی، دزدی هایی رو که داری انجام میدی به اسم اسلام و مسلمان ها انجام ندید. شرف داشته باشید. دوستتون دارم.